سلام دوستان عزیز، دوباره خوش آمدید به چینل سید اسکالرشیپ. امروز ما براتون تشریح میتونم 15 سوال بسیار عامی که در بورس قزاقستان در اینترویوشون از شما شاید پرسان شوه، احتمالاً است که پرسان شوه. و براتون میگم چه چیزا رو باید جواب در قسمت جواب دادن از نو ذکر کنین و چه چیزا رو باید ذکر نکنین. سوال اول است پلیز اینترودیوس یورسلف، لطفاً خودتون رو معرفی کنید. چرا اینترویورها همیشه اولین سوالش است؟ یک از بسیار مهمترین سوال بخش اینترویو همی است که بسیار از کسایی که مثلا اینترویو هستن میگیره اونها میخواد بدونه که مثلا شما شایستگی بورسیه رو دارید ندارید. باز در اول در 30 ثانیه اول تا 60 ثانیه اول بسیار از کسای ولی دیارزبی میشن و اونا درباره قصه زندگیتون سوال پرسان نمیکنن، مثلا در زندگیتون چه اتفاق افتاده و چه سببی نشده. اونا فقط میخواد بدونه چقدر اعتماد به نفس دارین، آیا روابط کمیونیکیشن ارتباطاتتون چقدر امروی مردم خوب است، چه قسم میتونین روابط بگیرین با کس دیگه و چه قسم میتونین فکرایتون نظم سر ترتیب دهید و چقدر شایستگی بورسیه را شما دارین. دیگه در جوابی که میتونین باید جوابتون شامل از چند چیز باشه. کویتینگ احوال پرسی است، یور فول نیم، نام تکمیلیتون است، که از کدام کشور هستین و ایژوکیشنال بک‌گراند و بک‌گراند تحصیلیتون است و فعلا چی کار انجام میتین، چه فعالیتایی دارین دیگه و هدفتون چی است، کدام هدف دارین ندارین یا هدفتون مشخص است نیست. یک سمپلش از اینجا است. اول میگم گود مورنینگ، صبح بخیر. اگه گود افترنون نام بود میتونید تبدیل کنین. تشکر از اینکه من فرصت برای مداد نام تکمیل من سید قاسمی است و من از اهل افغانستان هستم و من از همین اخیراً از رشته پولیتیکال ساینس کابل یونیورسیتی دانشگاه کابل فارغ شدم. در جریان درسی من باعث کارآموز در اکتیو فعالیت ها به عنوان کارآموز در فعالیت های اجتماعی بودم و فعلا هم باعث یک از کسایی که در بخش اسکالرشیپ یا بورسیه برای کسایی مثلا نصیحت میکنه، نصیحت خونه راهنمایی میکنه، در اون بخش فعالیت دارم. و هدف شخصی من است که مثلا من زندگی خدا پیش برم، ایژوکیشنال اینترنشنالی، مثلا درس تحصیلات خدا به گونه پیش برم که در کشورهای خارج با شاگردای بین‌المللی میتونم درس بخونم و مثلا از اون علمیت بیاموزم and contribute to the development of my country و عضو بگیرم در پیشرفت کشور خود. دیگه کامن mistakes، اشتباهاتی که بسیار کامن است در بین کسایی که مثلا این سوال جواب میده، بیشتر از 3 الی 4 دقیقه در مورد خود صحبت میکنه. باز خسته کن میشه برای اونا، چون شاید تو اوور تاکینگ باشی، مثلا در مورد خیلی چیزای ناخ صحبت کنی، قسمی باز برات مشکل ساز میشه. یک دقیقه و 20 ثانیه اینا خوبتر است، از زیاد باز مشکل ساز میشه. دیگه در مورد مشخصات فامیلتون دیگه ذکر نکنین، نگین مثلا پدر من قسم است، مادر من قسم است، من این قدر برادر دارم. دیگه تیپس هایشی هست که مثلا باید آرام ملی صحبت کنین، مثلا لبخند بزنین و آرام صحبت کنین. برش کانفیدنس، اعتماد به نفس خود نشان میدین، نه مثلا متکبر یا غرور اینا دارم. سوال دومش است why do you want to study in Kazakhstan، چرا میخواین در قزاقستان درس بخونید؟ این سوالی است که هر بورسیه قزاقستان که بگیرین سوال آسان پرسان میشه. اونها در مورد چی میخواد بفهمه در مورد سوال، اونها مثلا اصلا چی میخواد. They want to know whether you choose Kazakhstan intentionally or simply because scholarship is well funded. اونها میخواد بفهمه که تو بورسیه را انتخاب کردن، بورسیه خود ثبت نام کردی، آگاهانه ثبت نام کردی یا به خاطر فول فندد اسکالرشیپ شسته یا به خاطر بورسیه خود ثبت نام کردی. اونا میخواد بشنوه در مورد کیفیت‌های اکادمیشان، در مورد درس‌های تحصیلی که امروی شاگردای بین‌المللی داره، در مورد خود دانشگاه‌هایشان چقدر رنکینگ دانشگاهشون است، ریسرچ اپورتونیتیز چقدر، در فرصت‌های تحقیق دارن شما در کشور. دیگه در مورد تنوع فرهنگی است، ریجنال کوپریشن، دیگه در مورد کوپریشن همکاری منطقه‌ای چقدر کشور قزاقستان امروی دیگه کشور همکاری داره، دیگه کشور امروی قزاقستان چقدر همکاری داره. اینا در مورد اینا میخوای بشنوه. شما هم کوشش کنید زمانی که سوال جواب میتین در مورد چند بخش که اینجا هست میتونین جوابایتون بدین. دیگه نگوین مثلا این فری است، این هیچ وقت تکرار نکنید به خاطر که مفت است. ما میخوایم این دانشگاه رو انتخاب کنم یا ما از دانشگاه اروپایی ریجکت شدیم، فعلا میخوایم به بورسیه خود ثبت نام کنیم، بازی قسم مشکل ساز میشه براتون.
دیگه زمانی که مثلا جواب میتین وای قزاقستان باید خوب تشریح بدین دیتیل و جزئیات. یک مثال زنده مگه بیارین که مثلا به خاطر از این قزاقستان انتخاب میکنم یک قسم خیلی خوب تر میشه. دیگه چه قسم امروی هدفایی که داینده دارین چه قسم مجمع میکنه قزاقستان که بخونید در قزاقستان درس بخونید داینده چقدر براتون فایده داره در رشته که میخوانین چقدر مجد داره. show that your research Kazakhstan before applying in all بر نشان بدین قبل از اینکه مثلا اینترویو شما پاس میگین در مورد قزاقستان معلومات گرفتین. سوال سومش است why did you choose this university؟ چرا این دانشگاه رو انتخاب کردین؟ بسیار از دانش آموزا گیج میشه مثلا این دانشگاه و که سوال قبلی که سوال دوم بود چرا قزاقستان، اینا فرق داره با اینها they're different، فرق داره. اونها چی انتظار داره مثلا شما چی جواب بدین. زمانی که میخواستین در مورد دانشگاه جواب بدین کوشش کنید در مورد دانشگاه تحقیق کنید، در مورد فاکولته خود مثلا چقدر شهرت داره فاکولته تون در بین از دانشگاه، در مورد کتابخانهشون مثلا چقدر کتابخانه داره. یک از سوالات خود دانشگاه است. در مورد پروفسورز این مثلا کدام پروفسور است از کدام کشور است، چقدر سطح تحصیلیشان هستن. دیگه در مورد کریکولوم درسیتون هم باید چک کنید که مثلا کریکولوم درسیتون شامل چه چیزا کدام مضامین میشه کدام مضامین در اونجا شما میخوانید. دیگه شش اینترنشنال رنکینگ مثلا در بین سطح دانشگاه بین المللی مثلا چقدر رنکینگ بین المللی داره در بین کشورهای بین المللی. دیگه آیا فرصت‌های اکسچنج داره مثلا در دانشگاه اگه یک سال درس بخونی شاید در دیگه دانشگاه رفته بتونی نتونی امروز کدام دانشگاه و اینا در ارتباط است. زمانی که مثلا شما در دانشگاه درس میخونین در دیگه دانشگاه رفته میتونین به عنوان سرپرست از دانشگاه یا به عنوان یک از نماینده‌های از دانشگاه چیزا رو باید شما در نظر بگیرید. بعد از کسایی که مثلا جوابای خیلی بد میده because my friends said dear بخاطر که دوستم درس میخونن یک نشد یک جواب قانع کننده. دیگه جواب خوبی است که مثلا شما با دیتیل و جزئیات جواب بدین. کمی درس خواندن در بورسیه قزاقستان چه ربط داره در آیندهتان، مثلا چه قسم شما رو پیشرفت میده. سوال چهارم است why should we select you for this scholarship؟ ما شما رو چرا در این بورسیه انتخاب کنیم؟ اونا میخواد بفهمه why should they invest thousands of dollars؟ اونا میخواد بفهمه چرا آنها تقریبا چند صد هزار دلار مثلا چند صد دلار آمریکایی بالای شما مصرف کنه به جای یک شاگرد دیگه. خب کسایی که مثلا هوشیار است زیرکانه عمل میکنه چیزا رو در نظر میگیره. در مورد اچیومنت خود گپ میزنه، لیدرشپ مثلا چقدر میتونه توانایی رهبری را داره یا مثلا چقدر کارهای کارآموزی انجام داده، کارهای خیریه انجام داده، چقدر مسئولیت پذیر است، مثلا فیوچر گل هدف آیندهشان مشخص است. اینا رو باید در نظر بگیرین زمانی که جوابتون میتین و دیگر نگوین مثلا I need money من با پیسه نیاز دارم مثلا اینا مرا کمک مالی میکنه بخاطر از من بورس فول فاندد میگیرم and also it's not enough مثلا این کامل نیست که مثلا این جواب را تو بدیم. دیگه سیکرت فرمولا که مثلا مرموز است در مورد اچیومنتی که در گذشته داشتن گپ میزنین، فعلا توانایی ها و قابلیت هایی که فعلا دارین در موردش گپ میزنین و مثلا چی تاثیر شاید شما داشته باشین در آینده در مورد از اونها گپ میزنین. سوال پنجم چی است tell us about your educational background، در مورد بک‌گراند تحصیلی خود ذکر کنین. بعضیا میگه در سوال اول پرسان کرد در مورد خودتون کدام باز در اینجا در مورد بک‌گراند تحصیلیتون میگه قسم اشتباه نکنین شاید چانس نیافین که در مورد بک‌گراند تحصیلیتون اصلا سوال پرسان کنین. شاید در اول شما باید کل چیزایتون بگین اگه نگفتینم شاید باز چانس دیگه ایجاد نشه براتون. اونا میخوای ارزیابی کنه چقدر مثلا سطح تحصیلیتون است یا دانایی تحصیلیتون است. و در این سوال میتونین ترکیب بدین های اسکول مثلا از کدام مکتب فارغ شده، اگر در بخش ماستری میخواین از کدام دانشگاه و کدام رشته فارغ شده، دیگه کدام کورس‌ها را در این بخش خواندی مثلا در جریان مکتب، کدام کورس‌های آنلاین خواندی، در کدام بخش‌های آنلاین کار کردی و چقدر تحقیق در موردش چه تحقیق انجام دادی. اکادمیک اورز کدام جایزه‌های اکادمیک داری مثلا در مسابقات ریاضی شرکت کردی، اول نمره مسابقات ریاضی شده، اینا کلاً براتون چی میشه. و چقدر دم بورسیه ریاضی بورسیه نه مسابقات ریاضی است، فیزیک است و المللی است شرکت کردی و مقام اول دومینا را گرفتی، اینا براتون خوب است. کسایی که کنکور امتحان دادن و مراتب بلند گرفتن میتونه ذکر کنه. دیگه در مورد طفلیت خود ذکر گپ نزنید، در مورد چیزایی که بی ربط است گپ نزنید. سوال ششمی است what are your strengths and weaknesses، دیگه نقاط قوت و نقاط ضعفتان چی است. و این سوال تمی آگاهی شما را از این چقدر آگاهی داره و چقدر دانایی داریم. باز good strength هم کسایی که مثلا سوالای خوب جوابای خوب مثلا قسمی است که لیدرشپ در مورد رهبری خود گپ میزنه، کمیونیکیشن هم ارتباطات خود است، کریتیکال تینکینگ مثلا سوالات ذهنی است، تایم منیجمنت چه قسم تایم خودم مدیریت میکنم. بعضی هستن میگن من پانکچوال هستم، یک از نقاط قوت من است که من پانکچوال هستم فکر کنم
15 دقیقه پیش از چیزی که مثلا شروع میشه حاضر میشه، مثلا 5 ساعت شروع میشه 8 15 7:45 نفر حاضر هستم دیگه. پرابلم سولوینگ است که مثلا مشکلات زود حل میتونه یا مثلا در بین مشکلات اینا باشه، زود خود کم نمیاره، مثلا زود تسلیم نمیشه. ادپتیبیلیتی داره، یعنی مثلا قابلیت انعطاف پذیری داره، در رقم مشکل برابر شوه کم نمیاره، مثلا پایداری داره، استقامتی نداره. اینا یک از بخشای خیلی مهم است که مثلا شما در نقاط قوتتون ذکر میتونین. ویکنس، choose one real weakness. دیگه واقعا نقطه ضعفی که داری، نقطه ضعف تا یک بگو، شاید زیاد داشته باشه یا یک دونه داشته میتونه ذکر کنی. مثلا یک از نقاط ضعفی بعضی مردم هست که نگفتن نمیتونه، برای خیلی کسا بازو قسمی برشون مثلا گفتم میتونه، مثلا من امروز کار دارم، امروز اینترویو دارم، من یک از دوستم مگه بیاک بریم یک جای تا یک جای کار دارم، برای دوستت نگفتن نمیتونی، به قسمی این یک از نقاط ضعف است و برشون بگو تو این نقطه ضعف خودت چه قسم میتونی ایمپروو بدی. example I used to become nervous during presentation. مثلا در جریان پرزنتیشن یا یک سمینار ما بسیار عصبانی پریشان حالت میگیرم و مثلا من چه قسمی رو پیشرفت دادم میتونم. زمانی که ما مثلا پیش روی مردم زیاد صحبت کنم میتونم پیشرفت بدم، ما میخوایم میره پیشرفتم، فعلا یک از نقاط ضعفم است. و هیچ وقت نگین I have no weakness، من هیچ نقطه ضعف ندارم، من تکبرانه مغرورانه گپ بزنم که من نقطه ضعف ندارم. هیچ انسان بدون نقطه ضعف نیست. و هیچ کسی که مثلا اینترویو استان میگیره اونا باور نمیکنه دیگه که نقطه ضعف تو نداری. سوال هفتم است what are your career goal؟ یعنی هدف آینده تون چی است و هدف مشخصتون چی است. دیگه کسی که استون اینترویو میگیره اونا میخواد بفهمه ذهنیتتون که مثلا در مورد پلان آینده، آیا پلان آینده دارین ندارین، اگه دارین چی است و کدام است. این استراکچر خیلی خاص که است، شورت ترم است، لانگ ترم است، کانتریبیوشن است. استراکچر که مثلا کوتاه مدت و دراز مدت است. اینا لی فکر کسایی که مثلا هدف تعیین میکنن که هدف کوتاه مدت داره، هدف دراز مدت، باز میتونین هدف کوتاه مدت تا هدف دراز مدت تون خود ذکر کنین دیگه. کانتریبیوشن همکاری اینا است. مثال خوب در مورد از اینکه است در مورد خود گریجویشن تان میگین گین پروفشنال اکسپریانس، تجربیات شخصی که دارین، مثلا بعد از اینکه فارغ شدین دوباره به خانه‌تون برمیگردین نمیگردین، اینا رو هم در اونجا ذکر کنین. در بخش اینا مثلا مگه در قزاقستان تو درس خواندی، بعد از اینکه درس خواندی باز مثلا اگه ذکر کنی که من بعد از قزاقستان که فارغ شدم از لیسانس خود می‌خوایم ماستری خود بخونیم، یا مثلا ذکر می‌کنیم ما پس در افغانستان می‌بینیم چیزایی که یاد دارم، همین چیزا رو دادم کسایی که در افغانستان هسته برشون یاد می‌تونم، چون تمام شاگردای افغانستان فعلا نمی‌تونن بورسیه بگیرن، با چیزایی که ما یاد گرفتیم برام یاد می‌تونم. و هیچ وقت نگو که مثلا من نمی‌فهمم این چیز است. سوال هشتم است how will this scholarship help you؟ وای بورسیه چه قسم تو را کمک می‌کنه. This question is not about money. سوال به خاطر پیسه نیست که مثلا تو تنها پیسه را ذکر کنی که مثلا فاینانشلی مرا کمک میکنه که تمام هزینه‌های مرا توسط بورسیه دادم و چه قسمی نیست. تو باید ذکر کنی quality of education، چه قسم کیفیت درسی قزاقستان است. دیگه امروز شاگردای بین المللی اونجا سر مخری امروز اونا باید ذکر کنی مثلا در مورد تحقیق در اونجا کدام میتونه فعلا در افغانستان خیلی چیزا رو آدم انجام دادن نمیتونه، مثلا در ما در قزاقستان انجام دادن میتونه، بازو قسم شما ذکر میتونی که مثلا می تحقیق اونجا انجام دادن میتونه. دیگه سطح تحصیلیتون چه قسم در قزاقستان بالا برده میتونین اونا رو کلا ذکر کنین. و جلوگیری کنین از چیزای مثلا talking only about financial support و از جلوگیری کنین از چیزایی که مثلا ربط به پیسه داره که تمام اسکالرشیپ مفت است، شما میتونین اونجا راحت درس بخونین، قسمی زیاد نگین چون مثلا باعث رد شدن تون شاید شود. سوال نهم است how will you contribute to your country after graduation؟ مثلا چه قسم همکاری میکنین زمان امرای کشورتون زمانی که از اینجا فارغ شوین. The committee wants students who help creative positive change. همین کمیته از شاگردایی را میخواد که مثلا اونا میتونن یک تغییری مثبت در جامعه خود ایجاد کنه. در مورد میتونه شما در مورد بخش‌های مختلف ذکر کنید، در مورد ادویکیشن است، تکنولوژی است، صحت‌آموزی است، تجارت است، خود دولت است، در مورد هر چیزی که درس خواند، مثلا یوت دیولپمنت است، می سطح دانایی شاگردان بلند ببرید، سطح دانایی نوجوانان میتونین در هر کس در بخش خود ذکر کنه. مثلا اگر ژورنالیسم فارغ شوین میتونین یک صفحه تلویزیونی در افغانستان بزنیم که مثلا شاگردا رو به توسعه برای مثلا ترغیب دادن میتونه، قسمی باز شاید قبول شه. سوال دومش است what do you know about Kazakhstan؟ چی میفهمید در مورد قزاقستان؟ قسمی کورکورانه جواب ندید. مثلا قزاقستان بسیار خوب است، این قسم است، فضای خوب داره، در افغانستان نزدیک است، کلچر است.
دیگه در موردش تحقیق کنید، در مورد سیستم درسیش چه قسم است، مثلا شاگردات در چی توانه است، آیا شاگرد محوری است، استاد محوری است، استادا درس میده زیاد سر شاگردات تاکید من، یا زیاد شاگردات درس میده و استادا فقط نظریه میده و سورس میده. دیگه سطح اقتصاد قزاقستان چقدر است و 10 سال بعد چقدر میشه یا 5 سال بعد، یا فرهنگ خود قزاقستان چه قسم است، در مورد تاریخ قزاقستان بخونید، مثلا یک چیزایی بخونید که بفهمید شما در مورد قزاقستان تحقیق کردین. دیگه در مورد دانشگاهشان خب باید تحقیق کنین. و دیگه از ویکی‌پدیا ممرایز نکنین و یک بخش است در مورد کشور و معلومات میشه، از اونجا حفظ نکنین، سوالای شرک با زور قسمی شاید ممکن رد شدنتان شود. دیگه خود کشور رو بفهمید که کشور چی است، چی کار است، مثلا چی چیزا را داره، چه قسم قابلیت‌ها رو میتونه شما در اونجا انجام بدین. دیگه سوال 11 است tell us about a challenge you faced. در مورد یک از چالش هایی که مثلا تو شاید مقابل شد یا روبرو شد در قزاقستان و چی است. دیگه مثلا شما در مشکلاتی در قزاقستان است، سچویشن است، تاسک است، زبان است، ریلیجن است، اینا است، مشکلاتی است که واقعا شما امروزشون روبرو خواهد شدین. باز اونجا شما جواب دادن میتونید قسم که مثلا ما زمانی که اونجا بیایم امروز مشکلات زبانی رخ میشیم، چون مثلا قزاقستان کشوری که تمام مردمش انگلیسی صحبت میکنه. باز قسمی تو مثلا بگم پیش از قزاقستان بروم میتونم یک کورس قزاقی بگیرم یا مثلا نمو در قزاقستانی یا روسی یاد بگیرم که امروز مردمش کانترکت کنم. باز قسمی نشان دهنده است که مثلا تو یک شاگرد فعال هستی. و سوال 12 است describe a leadership experience. یعنی یک تجربه رهبری که انجام دادید رو تشریح بدید. مثلا هر تجربه‌ای که باشه، تجربه گروه فرهنگی باشه، در مکتب کار کرده باشین یا در یک جای دیگه کار کرده باشین، اونا رو میتونید تشریح بدید. مثلا والنتیر ورک باشه، کارهای داوطلبانه باشه که خودتون انجام داده باشین، استاد کلاب باشه یا مثلا استودنت کلاب. بعضی مکاتب از استودنت کلاب داره، در اونجا کارهای فرهنگی خود پانتون انجام میشه، تمام استاد شاگرد اگه شما کدام کار کرده باشین اونجا میتونین ذکر کنید. دیگه کدام پروژه داشته باشین در جریان مکتب یا کمیته سروایس باشه، کدام کمیته خیریه داشته باشین، کمک همکاری امروی شاگردا داشته باشین، اونها رو کلا میتونین ذکر کنید. دیگه در مورد نتیجه زیاد ذکر فوکس آن ریزالین تمرکز کردن بالای نتیجه از تمرکز. مثلا این کارا رو انجام دادم در جریان مثلا ما چی نتیجه گرفتم. فعلا فکر کنم ما یک شرکت تحصیلی دارم، امروز شاگردای زیاد کمک میکنم که بورسیه بگیرن. کسایی که مثلا فیصدیشون سطح دانششون بالاست اما نمیتونه چه قسم بورسیه بگیرن، امروزشون کمک میکنم که بورسیه بگیرن. مال خیلی دستاوردی ندارم. مثلا ما گفتم میتونم تقریبا سالانه ما 10 الی 15 نفر در کشور روان میکنم، در 15 نفر دیگر در کشور دیگه. اینو کلا ریزالت نتیجه است. تو این قسم گفتم میتونه هر کاری که انجام بدید. دیگه what challenge do you expect while studying abroad؟ خیلی قسم سوال جواب دادم. شما کدام مشکلات شاید روبرو شید زمانی که اونجا درس میخونید؟ پیشترم ذکر کردم منشن لنگویج است، ویدر است، هم سیکنس است، این پشت فامیلی نایتون دیگه ماشین دیفرنت ادویکیشن سیستم. دیگه سیستم درسشون فرق کنه زمین تا آسمان از افغانستان است. چون در افغانستان زمانی که مثلا ما درس میخونیم کلا از روی کتاب است، اونجا کستا کلا آنلاین است. اگه ایمیل چم اسکرین شات سبب از ایشو که ترانسپانتن اخراج کنه. سوال 14 میشه what will you do if you are not selected؟ دیگه چی انجام میدی زمانی که مثلا همین بورسیه از بورسیه رد شوی؟ never say I will give up. این مثلا ما تسلیم باشم قسمی باید ذکر نکنی. با جایزو گفتم میتونید ما مثلا پیدا میکنیم، مثلا کوشش میکنم پیدا دلیل ضعف ما چی بود که ما در بورسیه قبول نشدیم. باید یک دلیل داشته باشه که مثلا چرا شما در بورسیه قبول نشدین. اول خب میخوایم همون ضعف خود پیدا کنیم. دوم شاید مثلا بگو پلان بی داره، مثلا در دیگه اسکولارشیپ خود ثبت نام میکنیم، میتونین همین تو دلایل خوب تر بیارین. و سوال آخرش است do you have any question for us؟ آیا کدام سوال از ما دارین؟ خب کوشش کنید یک سوال داشته باشین. میتونین سوال کنید مثلا معیار قابلیت شاگردان در قزاقستان چی است؟ و big mistakes I show lack of interest. این مثلا اگر نو بگین یک از مشکلات بزرگ است، مثلا شوق علاقه‌تون نشان نمیده که تو شوق علاقه داری در بورس یا نداری. دیگه سوال اینجا چند سه تا سوال آوردیم که سوالا رو میتونین پرسان کنید. What research opportunities are available for scholarship students? What academic support is provided to international students? What qualities to successful scholarship recipients usually demonstrate? Never ask first. و هیچ وقت اول ask نکنی، سوال پرسان نکنی how much money will I receive؟ چقدر ما پیسه دریافت میتونم؟ آیا ما اقامه مهاجرتی اونجا داشتم میتونم، یا بعد از اینکه مکتب از دانشگاه فارغ شدم اونجا میتونم بودم کار انجام دادم میتونم؟ این چیزا رو پرسان نکنید چون سبب رد شدن میشه. و گپ آخر ریممبر باید داشته باشین دی اسکالرشیپ، مثلا هر اسکالرشیپ یا بورسی که باشه
تست انگلیسی یک مثلا باید زمان به انگلیسیتون عالی باشه. این در مورد خودتون است، چقدر صادق هستین، چقدر با انگیزه هستین و چقدر آمادگی گرفتین. دیگه 15 سوالی بود که در چندین سال اخیر زیادتر پرسان شده بود. من خواستم همین قدر 15 سوال براتون بیارم. بازم سوالات دیگر در کانال واتساپ ما هست، میتونید از اونجا بگیرید. دیگه کدام سوال پیشنهادی نداشته باشین میتونین امروز ایمیل ما به تماس شوین، چون ایمیل خود در روی صفحه براتون میارم، یا از ایمیل یا از آیدی تلگرام میتونین امروز ما به تماس شوین. دیگه فعلا روزتون خوش، ان شاء الله همیشه سربلند و سرفراز باشین.